سلام، من هانیه هستم، هنرمند و آرت تراپیست. این برنامه‌ای که نگاه میکنید اسمش هست هنر چگونه درمان میکند. تو این سری برنامه‌ها قراره که ما به شما کمک کنیم که از طریق هنر بتونید به آرامش برسید و به آرامشی که همیشه داشتیم برگردیم. آرامشی که همیشه داشتیم منظورم اون زمان تولد ما، زمان نوزادی ماست که ما با یه آرامش خیلی کامل، با یه ایمان خیلی کاملی به این دنیا اومدیم، ولی رفته رفته اضطراب و استرس باعث شد که ما اون آرامش خودمون رو از دست بدیم. در واقع هنر هدف اصلی در واقع خلقت هنر درمان کردن بوده و هنر به تنهایی یک تراپیست بسیار قوی برای هر فرد میتونه باشه. هنر در بدو پیدایشش روی دیوار غارها، روی زمینا و روی گل در واقع اتفاق می افتاده و هدفشون درمان کردن حال خودشون بوده، چون می اومدن اون احساس درونیشون رو در واقع روی گل یا روی دیوار غارها می نوشتن یا می کندن. مثلا اگر که یه گاوی رو داشتن که اون گاو مورد پرستش واقع می شده و خیلی دوستش داشتن، می اومدن عکس اون گاو رو روی دیوار غارها می کشیدن و در واقع از این طریق احساسشون رو بیان می کردن و کمک می کردن که حال خودشون در واقع بهتر بشه. تو این برنامه ما تلاش می کنیم که به شما یاد بدیم چگونه تکنیک های هنر درمانی رو قدم به قدم یاد بگیرین و خودتون توی خونه بتونید برای خودتون، برای اعضای خانواده‌تون و مخصوصا برای بچه‌ها اون تکنیک ها رو انجام بدین و کمک کنید که از زمان کودکی این بچه‌ها در واقع تحت این تعلیم قرار بگیرن و خودشون بتونن درمانگر خودشون باشن. قدمت هنر درمانی به بیش از 100 سال میرسه و تقریبا توی 100 سال گذشته با تحقیقات علمی ثابت شده که هنر درمانی میتونه درمانگر بسیار قوی برای هر فرد باشه. توی این برنامه ما تکنیک های مختلفی رو به شما یاد میدیم که خیلی ساده است، خیلی قابل دسترسه و شما توی خونه با ابزارهای خیلی ساده مثل مداد رنگی، ماژیک، مداد شمعی میتونید در واقع این هنر رو توی خونه انجام بدین و به درمان خودتون و بچه هاتون بسیار کمک کنید. اولین تکنیکی که میخوام بهتون یاد بدم اینه که ما کی هستیم. در واقع ما میخوایم بفهمیم که ما کی هستیم. چشمامون رو میبندیم و یه رنگی رو انتخاب میکنیم از مداد رنگی، ماژیک یا هر چیز دیگه‌ای که داریم. ما رنگمون رو چطوری انتخاب میکنیم؟ معمولاً رنگمون رو با توجه به احساسمون انتخاب میکنیم. مثلا اینکه احساس من امروز چه رنگیه. اینو چطوری بفهمم؟ اگه چند ثانیه چشمتون رو ببندین، به درون خودتون رجوع کنید، خیلی ساده است. اون رنگی رو که میبینید و در واقع حسش میکنید همون رنگیه که باید انتخاب کنید و رنگ اون روزمونه. ما هر روز ممکنه رنگمون تغییر کنه، چون هر روز احساسمون تغییر میکنه. در واقع هر ساعت یا شاید هم هر دقیقه ما احساسمون تغییر میکنه. رنگی که من امروز دوست دارم انتخاب کنم رنگ زرده. میخوام چشمامو ببندم و از خودم بپرسم من کیستم. جواب این سوال، اولین جوابی که تو ذهنم میاد طرحیه که روی کاغذ میارم. چشمامون رو میبندیم و از خودمون این سوال رو میپرسیم و شروع میکنیم به خلق یک اثری و همیشه یادمون هست که اون کاری که اتفاق میافته، این اثری که امروز خلق میشه تو این لحظه صرفاً برای بیان احساس منه و قرار نیستش که یه تابلوی خیلی نفیسی بشه که من بخوام قاب بگیرم بذارم رو دیوار که نگران این باشم که الان این چی میشه، این زاویهش کج باشه، این ورش صاف نباشه، چون معمولا ما همش خودمون رو در درجه اول قضاوت میکنیم و نگرانیم. امروز میخوایم تمام این نگرانی ها رو بذاریم کنار و با دست باز و با قلب باز رنگمون رو انتخاب کنیم و بیاریمش رو کاغذ، چشمامون رو ببندیم و ببینیم که ما کی هستیم و چی میخوایم. سوال اول، من کیستم؟ رنگم انتخاب میکنم.
و با چشم بسته طرحی رو که میخوام روی کاغذ میارم. من حسم اینه که دلم میخواد امروز همه چیز خورشید باشه، مثل خورشید بتابه، مثل خورشید گرم کنه و پر از نور باشه همه چیز. در نتیجه طرحی رو که دارم خلق میکنم یک خورشیده که پر از گرماست، پر از نوره و به من گرما میده، به زمین گرما میده و تمام این دایره رو دلم میخواد که پر از نورش کنم و تا زمانی که حس میکنم طرحم تموم نشده چشمامو باز نمیکنم. همزمان به یه موزیک خیلی ملایمی گوش بدین و موزیک رو دنبال کنیم. خود موزیک به ما میگه که ما کجا بریم و در پروسه خلق این اتفاق من احساسم رو دارم بیان میکنم. من کیستم؟ من امروز زردم، زرد و پر از نور، پر از گرما و شروع میکنم به خلق یک اثری روی کاغذ. در پروسه خلق این اثر من دارم احساسی رو بیان می کنم که شاید قادر به بازگو کردنش نیستم. در واقع هنر زبان بیان احساسه. بعضی وقتا دردهای ما، تراماهایی رو که ما دنبال میکنیم و داریم تو زندگیمون و همیشه که همراهمون هست و هیچ وقت درمان نشده قابل بیان نیستن. یعنی من واژه پیدا نمی کنم برای بیان این احساسم. این درد انقدر قویه، این درد انقدر تو تک تک سلولای من رفته که من حتی جمله براش پیدا نمی کنم، واژه براش پیدا نمی کنم که پیش درمانگرم راجبش حرف بزنم. هنر بهترین زبان برای بیان اون احساسیه که نمیتونیم راجبش حرف بزنیم. هر کدوم از ما تو خلوت خودمون میشینیم با یه مداد و یه کاغذ میتونیم خودمون رو هیل کنیم، میتونیم خودمون رو درمان کنیم. دردی رو که سالهاست داریم با خودمون همراه میکشیم رو خیلی راحت به هیل کردنش کمک کنیم. من امروز میخوام این خورشید رو داشته باشم کنار خودم و احساسم رو بیان کنم. هر تمرین رو با توجه به اینکه حسمون چقدر باشه انجام میدیم. ممکنه یه تمرینی 5 دقیقه 10 دقیقه طول بکشه، ممکنه یه تمرینی بیشتر طول بکشه. زمان محدودی رو برای انجام تمرین هایی رو که انجام میدیم نمیذاریم. چرا؟ چون اجازه میدیم خود هوشمندی و خود این یونیورس ما رو ببره تو عمق اون تمرینی که داریم انجام میدیم. پس زمان خاصی رو براش نذاریم. اگر که تمرین داره میره ما هم باهاش میریم. اجازه میدیم که خودش زمان پایان خودش رو تعیین بکنه. من خورشیدم رو برای اینکه پررنگ ترش کنم از ماژیک استفاده میکنم. دوست دارم فرمی هم که استفاده میکنم همین فرم دایره و خورشید باشه.
و آدما با توجه به احساسشون تو لحظه های مختلف فرما و شکل هایی رو که روی کاغذ خلق میکنن متفاوته و اون شکل ها میتونه بیانگر احساس ما توی اون لحظه باشه که خیلی قابل احترامه. شما هم میتونید هر کاری رو که اون روز انجام میدین نگه دارین، هم اگه احساس خوبی بهتون نمیده نگه داشتنش حتما میتونید همش رو در واقع بریزید دور و فردای روز نو رو شروع کنید. این پروسه میتونه کاملا با چشم بسته انجام بشه و میتونه کاملا با چشم باز انجام بشه، ولی پیشنهاد من اینه که اگر میتونید چشماتون رو بسته نگه دارید چشماتون رو ببندید، خیلی به آرامشتون کمک میکنه. من الان دلم میخواد که این خورشیده رو تمام تشعشعات نورشم نشون بدم و این گرماش رو بیشتر حس کنم. در نتیجه تمرینم رو ادامه میدم با کشیدن تشعشعات خورشید. خب من حس کنم که این تمرین برای من اینجا تموم شده، ولی شما میتونید تمرینتون رو بیشتر ادامه بدید. هر چقدر که احساستون بهتون میگه با همون برین جلو، یعنی تمرینتون رو متوقف نکنید. گفتم ممکنه 20 دقیقه طول بکشه، ممکنه 5 دقیقه طول بکشه، ولی دلتون رو بسپرین به اون تمرینی که انجام میدین، در واقع قلبتون رو بدین به این مداد و رنگی که تو دستتونه و اجازه بدین که تمام اون احساس به طور کامل بیان بشه و شما ببینیدش. وقتی که کارتون تموم میشه میگین که خب جواب سوال من که من کیستم، امروز در این نقطه کیستم، چون این سوال ممکنه هر روز در واقع جوابش تغییر کنه. من امروز احساسم اینه که من خورشید هستم و دلم میخواد مثل خورشید گرما ببخشم، نور ببخشم، زمین رو، خودم رو، اطرافم و همه رو گرما ببخشم. این احساس امروزمه، اما شاید فردا تغییر کنه.
پس هر روز میتونیم این تمرین رو انجام بدیم. این تمرینی نیستش که فقط یه بار انجامش بدیم. اگر میخوایم که به درمان خودمون، به پروسه در واقع هیلینگ خودمون کمک کنیم، میتونیم هر روز این تمرین رو انجام بدیم و هر روز با این تمرین شروع کنیم و میبینید که در واقع در خلال انجام این تمرین شما به کلی اطلاعات از طریق ضمیر ناخودآگاهتون دسترسی پیدا میکنید. شاید بفهمید که من دوست دارم که کی باشم و این در واقع جوابیه که بهش برسین توی این پروسه و خیلی بهتون کمک کنه که خودمون رو بهتر پیدا کنیم. چون اگر ما جواب این سوال رو پیدا کنیم، در واقع به یه مخزن اطلاعات خیلی بزرگی وصل شدیم و میتونیم زندگیمون رو در جهتش در واقع هدایت کنیم و کیفیت زندگیمون رو ببریم بالا. چون هدف اصلی درمان اینه که کیفیت زندگیمون بره بالاتر. پس من پیشنهاد میکنم این تمرین رو حتما انجام بدید. خب تمرین بعدی که امروز با هم انجام میدیم اینه که با چشم بسته هر چیزی رو که میبینیم، میشنویم، حس میکنیم رو روی کاغذ بیاریم. حالا چطوری؟ ما میتونیم یه موزیک بذاریم، موزیکی که دوست داریم، مورد علاقتون هر چی که هست میتونید همون رو بذارید. ما صدای پرنده دوست داریم، در واقع صدای طبیعت و پرنده و رودخونه دوست داریم و اینو گذاشتیم برای شما. ولی شما میتونید هر موزیک دیگه‌ای که دوست دارید رو بذارید و چشمتون رو ببندید. هر چیزی که تو تصویرتون میاد رو همون رو نقاشی کنید. نقاشی کردنش خیلی به طور سمبولیک هستش. در واقع من اگه الان دارم صدای پرنده میشنوم، صدای رودخونه میشنوم، قرار نیستش که یه رودخونه ریالیستیک خیلی واقع گرایانه اینجا بکشم. قراره که سمبولیک هر چیزی رو که میبینم و میشنوم و حس میکنم رو روی اون کاغذم بیارم. صدایی که من میشنوم صدای پرنده و صدای رودخونه است. رنگم رو انتخاب میکنم. خب دلم میخواد تو بک‌گراند فضام یه رنگ سبز داشته باشم، رنگ آبی دریا دوست دارم داشته باشم که رودخونم رو باهاش نقاشی کنم و دوست دارم یه پرنده قرمزم داشته باشم. پس من از این سه رنگ استفاده میکنم که بتونم احساسم رو بیان کنم با چشم بسته. خب اول میام بخش در واقع رودخونه‌شو میکشم. توی این تمرین سعی میکنیم چشمامون رو بسته نگه داریم و با چشم بسته همه این تمرین رو انجام بدیم. مهم نیستش که اون رودخونه‌ای که من دارم میکشم تو ذهنمه سر جاش رنگش رو بذارم یا نه. فقط مهمه که من توی اون سکوت ذهنم، توی اون آرامش خودم بمونم. پس تو کل این تمرین چشممون رو بسته نگه میداریم مگر اینکه بخوام رنگم رو عوض کنم و پرنده بکشم. اوکی.
خب همونطور که دیدین سرعت دست من بعد از حدود 30-40 ثانیه تغییر کرد، چون من با احساسی که شروع کردم یه احساس هیجانی بود که سرعت دستم تند بود و وقتی که این کار رو شروع کردم انجام دادن سرعت در واقع دستم اومد پایین. چرا؟ چون سرعت تحلیل ذهنم اومد پایین. بلا فاصله این تمرین سرعت ذهن رو کم میکنه، برای اینکه ما با سرعت خیلی بالایی فکر میکنیم و افکار مرتب به ذهن ما هجوم میارن و دیدین که الان چقدر این تمرین کمک کرد که بلا فاصله سرعت ذهن من بیاد پایین. حالا من دلم میخواد توی بک‌گراندش در واقع توی این جنگلی که دارم میبینم درخت داشته باشم و سعی میکنم که درخت‌ها رو برای خودم تجسم کنم. خب توی بک‌گراندش یه سری درخت دارم که درختام سبزن و چند تا پرنده میخوام که داشته باشم اینجا. پرنده هم سمبولیکن. خب من این نقاشیمو همینجا تمومش میکنم، اما این تمرین یه تمرین بسیار قویه برای اینکه شما بتونید احساس اون لحظتون رو بیان کنید. من برای اینکه وقت برنامه رو نگیرم این تمرین رو زیاد ادامه نمیدم، ولی شما میتونید حتی 20 دقیقه 25 دقیقه نیم ساعت عین مدیتیشن بشینید و این تمرین رو انجام بدید. هر اون چیزی رو که تو ذهنتون در واقع با چشم بسته میبینید، میشنوید و حس میکنید رو روی کاغذ بیارید، که تمام اون نقشی رو که شما روی کاغذ میارین صرفاً بیان احساس اون روز شماست و شما نیازی نیستش که خیلی ذهنتون رو چالش کنید بعد از اینکه تمرینتون رو دیدین که چرا من اینجا اینو گذاشتم، چرا طرحم اینجوری بود، چرا این احساسم الان خوب نیست. تمام این تمرین‌ها برای خوب شدن حال و احساس ماست. پس اگر اولش خیلی رنگاییه که شاید تیره باشه، دارک باشه و شاد نباشه، ایرادی به خودمون نگیریم، فقط اجازه بدیم احساسمون هر آنطور که هست بیان بشه به بهترین نحو خودش. این دوتا تمرین رو که امروز با هم دیگه انجام دادیم تمرینایی هستش که برای شروع هنردرمانی شما میتونید ازش استفاده کنید. این تمرین رو میتونید به زبان خودتون برای کودکان هم در واقع بیان کنید و ازشون بخواین که چشماشون رو ببندن و اون احساس اون لحظهشون رو که با چشم بسته دارن میبینن، میشنون و حس میکنن رو روی کاغذ بیارن. امیدوارم که این تمرین ها بهتون کمک کنه که آرامشتون رو برگردونین به خودتون و خودتون بشین درمانگر خودتون، که باورم اینه که هر کسی خودش بهترین درمانگری برای خودش هست، چون واقعا درد ما در واقع زخم‌های ما یه زخم‌هایی هستش که درمانگرها میتونن به ما کمک کنن، شکی نیست، ولی خودمون بهتر از هر کسی میتونیم دردهای خودمون رو بیان کنیم و حلش کنیم. روز و شبتون خوش، به امید دیدارتون.